دکتر عبدالکریم ایادی یکی از چهره‌های مرموز و جنجالی دوره پهلویه. اون پزشک مخصوص دربار و نزدیک به 30 سال مشاور و محرم اسرار محمد رضا شاه بود و به خاطر نزدیکی بسیار زیادش به شاه لقب راسپوتین دربار پهلوی رو بهش داده بودن. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. سرلشکر عبدالکریم ایادی در سال 1286 یعنی 1 سال بعد از انقلاب مشروطه از پدر و مادری بهایی در تهران به دنیا آمد. پدرش محمد تقی از رهبران برجسته بهایی بود و اسم و فامیل ایادی از لقب پدرش ایادی امرالله گرفته شده که از نزدیکان خاص عباس افندی دومین رهبر بهاییان بود. مادرش منیره دختر علی اکبر شهمیرزادی هم از بنیانگذاران مدرسه تاییدیه دوشیزگان وطن انجمن حریت و از مبلغان کشف حجاب در دوره پهلوی اول توی تهران بود. عبدالکریم جزء دانشجویانی بود که در دوره رضاشاه برای ادامه تحصیل به اروپا اعزام شدند. اون در دوره جوانی به پاریس رفت و در رشته دامپزشکی مشغول به تحصیل شد، ولی بعد از 2 سال تغییر رشته داد. 2 سال رشته دامپزشکیش رو به عنوان دوره مقدماتی قبول کردن و وارد رشته پزشکی شد. بعد از تموم کردن درسش تو سال 1311 به ایران برگشت و به عنوان پزشک ارتش مشغول به کار شد. گفته شده که شاهپور علیرضا برادر محمد رضا شاه مبتلا به بیماری میکروفوبیا یا ترس از میکروب بود و همین حالت در شاه هم وجود داشت. علیرضا نیاز به پزشکی داشت که به طور مداوم با اون در ارتباط باشه. از ارتش درخواست پزشک کرد و چون ایادی توی ارتش بود به عنوان پزشک مخصوص به علیرضا معرفی شد. حوالی سالهای 1325 و در ایامی که اولین همسر محمد رضا شاه یعنی فوزیه ایران رو ترک کرد و به مصر رفته بود، پای ایادی به دربار پهلوی و اندرونی محمد رضا شاه باز شد. ایادی توی اون زمان سرهنگ ارتش بود و با همون اولین دیدار تونست نظر شاه رو به خودش جلب کنه. بعد از مرگ ارنست پرون، ایادی همون نقشی رو در دربار به عهده گرفت که قبلاً به عهده پرون بود و گفته شده که تنها تفاوت ایادی با پرون ادب و نزاکتش بود و مثل پرون با خشونت رفتار نمی‌کرد. پرون یکی از دوستان محمد رضا شاه و اهل سوئیس بود که تو دبیرستان لروزه با محمد رضا آشنا شده بود و زمانی که محمد رضا بعد از تموم شدن درسش به ایران برگشت، پرون رو با خودش به ایران آورد و تا سال 1340 یعنی زمانی که پرون زنده بود دوست و مشاور محمد رضا شاه باقی موند. ایادی جای پرون رو پر کرد و به محرم اسرار شاه بدل شد، به طوری که بهش لقب راسپوتین دربار ایران رو داده بودن. محبت شاه به ایادی در حدی بود که هیچ کدوم از درخواستهاش رو رد نمی کرد و هر موقع سران کشور با مشکلی روبرو می شدن از ایادی می خواستن تا با استفاده از نفوذش مشکلات اونا رو حل کنه. ایادی در مهر ماه سال 1333 از درجه سرتیپی به سرلشکری و در سال 1338 به درجه سپهبدی ارتقا پیدا کرد. اون همینطور در سال 1336 به دستور شاه به سمت بازرسی عالی کل ستاد ارتش به استخدام ساواک در اومد و در 28 مهر ماه سال 1345 سمت مشاور امور بهداشتی این سازمان رو به عهده گرفت. در زمان ثریا اسفندیاری که پای بختیاریا به دربار باز شد، ایادی با زبون متملقانه و چاپلوسی که داشت تونست نظر مثبت ثریا رو جلب بکنه و خودش رو تو جمع بختیاریا جا بده و بعد از اون همیشه در زندگی خصوصی شاه حضور داشت. دیدارای شاه با ایادی از هفته‌ای 3 روز به هر روز تبدیل شد و دیدار هر روزه به همه ساعتهای فراغت شاه رسید. صبحها هنوز شاه بیدار نشده ایادی حاضر بود و شبها تا وقت خواب شاه توی اتاق اون میموند. در واقع ایادی چشم و گوش شاه در بین اطرافیانش شده بود و به واسطه خصوصیات رفتاری خاصی که داشت میدونست که تو مجالس چطور رفتار کنه تا توجه همه رو جلب کنه و به همین خاطر همیشه با کاراش باعث تفریح حاضران به خصوص شاه و ثریا و بعدها شهبانو فرح میشد.
اون تو همه مسافرت‌ها به عنوان پزشک مخصوص در کنار شاه دیده میشد و تو خیلی از موارد مورد مشورت شاه قرار می گرفت و کم کم به یکی از بانفوذترین افراد دربار تبدیل شد. میرزری سفیر و اولین نماینده سیاست دولت اسرائیل در ایران، سرلشکر ایادی پزشک ویژه شاه رو چشم و گوش شاه میدونه و علت پیوند اون و شاه رو وفاداری و سرسپردگی ایادی به شاه عنوان کرده و در کتاب خاطراتش به اسم مردمان در میان شما نوشته هرگاه سران کشور با شاه به نکته دشواری برمیخوردن دست به دامن ایادی میشدن و اون میتونست گره گشایی کنه. عباس میلانی نویسنده و پژوهشگر در کتاب ایرانیان نامدار ایادی رو پل ارتباطی بین شاه و رجال پهلوی معرفی میکنه و نوشته هنگامی که شاه در سفر یا در حال گذروندن تعطیلات یا خارج از دفترش بود و نخست وزیرا و سفرا نمیدونستن چگونه پیام‌های اضطراری رو به اون برسونن، ایادی بهترین راه ارتباطی بود. اون پیام‌ها رو به شاه میرسوند و پاسخ‌ها رو هم میآورد. اون توی همین کتاب در مورد قدرت ایادی در دربار پهلوی نوشته نزدیکی به قدرت میاره. در ربع قرن آخر فرمانروایی شاه در ایران هیچ کس به اندازه پزشک شخصیش دکتر عبدالکریم ایادی به او دسترسی نداشت. او در پس زمینه دور از همه دوربین‌ها در خفا بود و در عین حال بیرحمانه به دنبال قدرت بود و بدون ترس اعتقادش به بهاییت رو ترویج میکرد. این مرد کوچک بعد از شاه یکی از قدرتمندترین مردان در کشور بود. ایادی به مرد 80 شغله در ایران مشهور بود. اون علاوه بر این که برای مدت 25 سال پزشک مخصوص شاه بود، مدیریت و مالکیت چندین شرکت خصوصی رو داشت و در امور دولتی بازرس ویژه بهداری ارتش، رئیس شورای عالی پزشکی و رئیس سازمان اتکا بود که بخش عمده‌ای از خریدهای ارتش از طریق اون صورت می گرفت. همینطور سازمان دارویی کشور هم تحت امر اون اداره می شد. شیلات جنوب در اختیار ایادی بود و سهامدار چند شرکت از جمله شرکت پاریس بود. بعد از واقعه 28 مرداد 32 ایادی ریاست تشکیلات بهائیان رو به عهده گرفت و نفوذ اصلی بهائیان تو دربار پهلوی در همین زمان بود و ایادی به خاطر نفوذی که پیش شاه داشت راه پیشرفت بهائیان رو هموار میکرد که البته با زیاد شدن نفوذ بهائیان تو ارکان دولت اعتراضات و مبارزاتی به وسیله روحانیون و علما شکل گرفت و موجی از بهایی ستیزی در کشور به راه افتاد. در رمضان سال 1334 به درخواست آیت الله بروجردی حکومت به محمد تقی فلسفی، یه واعظ و منبری در تهران، اجازه داد تا توی رادیو سراسری بر ضد بهائیان سخنرانی کنه. فلسفی مردم رو علیه بهائیان تحریک کرد و گفت اعلی حضرت، مملکت ما این همه طبیب مسلمان دارد. مردم ناراحت هستند از این که دکتر ایادی بهایی طبیب مخصوص شماست. او را عوض کنید. با پخش شدن این سخنرانی از رادیو مردم به خیابونا ریختن و تظاهراتی علیه بهائیان به راه افتاد. حکومت هم که انتظار چنین واکنشی را از طرف مردم نداشت، برای آروم کردن اوضاع دستور داد عبدالکریم ایادی از ایران خارج بشه. اون بعد از 9 ماه اقامت در ایتالیا و با آرومتر شدن اوضاع به ایران برگشت و نفوذش در دربار و دستگاه‌های دولتی بیشتر از قبل شد، تا جایی که خیلی ها اونو سلطان بیتاج و تخت ایران میدونن. ایادی یکی از کسانی بود که در گسترش روابط سیاسی و اطلاعاتی بین ایران و اسرائیل نقشی تعیین کننده داشت. اون زمان میرزری نماینده دولت اسرائیل توی تهران بود. اون یهودی ایرانی تباری بود که به زبان فارسی و آداب و رسوم ایرانی ها آشنایی کامل داشت و نقش اصلی برقراری ارتباط و انجام ملاقات بین سران دو کشور رو به عهده داشت. اون ارتباط صمیمانه‌ای با سران سیاسی و نظامی کشور مثل سپهبد حاج علی کیا رئیس اداره اطلاعات ارتش، دکتر منوچهر اقبال نخست وزیر، غلام عباس آرام وزیر امور خارجه و ایادی رئیس ستاد ارتش داشت و موفق شد اعتماد اونا رو به خودش جلب کنه.
و با کمک دوستان خودش مثل ایادی ملاقات‌هایی بین شاه و مقامات عالی رتبه اسرائیلی از جمله ژنرال هرکای رئیس ارتش اسرائیل ترتیب داد که یکی از نتیجه‌های این ملاقات‌ها موافقت شاه با افتتاح نمایندگی سیاسی ایران در تل‌آویو بود. در پایان فروردین سال 1353 موقع برگشت شاه و همراهانش از سفر تفریحی کیش، شاه دردی در دنده خودش احساس کرد که موضوع رو با ایادی در میون گذاشت. دکتر ایادی، پزشک مخصوص دربار، متوجه بزرگ شدن تحال شاه شد و با دعوت اون پزشکان فرانسوی برای تشخیص بیماری و معالجه شاه به ایران اومدن و تشخیص دادن که شاه مبتلا به نوعی از سرطان خون شده که به درمان و مراقبت طولانی نیاز داره. ولی چون از نظر علمی اعتمادی به پزشک مخصوص شاه نیست، باید ترتیبی داده بشه که از اون به بعد پروفسور صفویان رئیس دانشگاه ملی ایران مسئول مراقبت و واسطه ارتباط با بیمار باشه. ایادی به دلایل نامشخصی موضوع سرطان شاه رو ازش مخفی نگه داشت و حتی داروهای شاه رو تو بسته های دیگه‌ای میریخت تا اون متوجه بیماریش نشه. این موضوع تا 2 سال از همه اعضای خانواده سلطنتی، حتی شهبانوفره هم پنهان شده بود. با نزدیکتر شدن به انقلاب و بعد از روی کار اومدن دولت شریف امامی تو شهریور 1357، ایادی و تعدادی افسر عالی رتبه ارتش مثل اسدالله صنیعی و حبیب الله شجاعی برای آروم کردن خشم مردم از سمت خودشون کنار گذاشته شدند و با اوجگیری انقلاب ایادی برای معالجه سرطان به پاریس و از اونجا به ژنو پیش برادرش رفت و در سال 1359 توی همون ژنو به خاطر بیماری سرطان از دنیا رفت. بعد از خروجش از ایران شایعاتی درباره اختلاس مبلغ بسیار زیادی به وسیله ایادی بر سر زبون افتاد و عده‌ای گفتن که ایادی مبلغ 275 میلیون تومان معادل 70 میلیون دلار اون زمان از ایران ارز خارج کرده. ولی خانواده ایادی مدعی هستن که ایادی با دست خالی از ایران خارج شده. املاکی که از اون توی ایران باقی موند زمینای کوچیکی بود که به وسیله جمهوری اسلامی مصادره شد. با وجود اینکه ایادی حدود 30 سال با محمد رضا شاه روابط بسیار نزدیک داشت، ولی شاه مثل پرون از ایادی هم در کتاب پاسخ به تاریخ اسمی نیاورده. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید، خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.